امروز اومدیم یه جای کمتر شناخته شده دیگه، شاید بگم اصلا شناخته شده نیست و فقط افراد محلی اینجا رو بلدن، خیلی ها اصلا اطلاعی ازش ندارن. آرامگاه جاماسب پشت سرمه، فیلسوف، ستاره شناس، حکیم و پیشگوی ایران باستان. امروز هم با بابام اومدم، باز با یه جای تاریخی، فقط بابام هست که با هم دیگه میریم این ور اون ور. اینجا هم این آرامگاه هم که الان کنارش وایسادم، توی جاده شیراز جهرم، 100 کیلومتری شیراز، روستای گاره، یعنی اول جاده روستای کراده باید بیاید داخل، بعدم میرسید به روستای گاره و دیگه حالا از اهالی سوال کنید مشخص است، همون پایین هم که بیاد این آرامگاه مشخص. این منطقه هم دیگه اول منطقه گرمسیر است، میبینید درخت نخلا دیگه از اینجا باغای نخل شروع میشه و دیگه حالا میریم تا جهرم و اینجا که دیگه کلا باغ نخل و مرکبات میشه. بریم سراغ جاماسب. جاماسب وزیر گشتاسب یکی از پادشاهان دودمان کیانیان بوده، دومین سلسله پادشاهی اساطیری ایران. زرتشت توی همون دوره ظهور میکنه و گشتاسب هم که دین زرتشت رو قبول میکنه و بعد از اون جاماسب و افراد دیگه هم به این دین روی میارن. جاماسب بعد از اینکه به دین زرتشت روی میاره، بعد از خود زرتشت معبد معبدان و بالاترین جایگاه روحانی اون زمان رو به دست میاره. یک کتاب هم ازش هست به اسم جاماسب نامه که موضوعش آفرینش جهان رو، همون پیشگویی هایی که کرده بود توی این کتاب نوشته شده، که اصل این کتاب تا همین اواخر دست پارسیان هند بوده که اواخر دوره قاجار به فارسی برگردونده شده، ترجمه شده، چون به خط پهلوی بوده. یه سوال هم شاید پیش بیاد که پارسیان هند چه کسانی بودند؟ بعد از حمله اعراب به ایران، یه گروهی که به دین، مذهب و باورهای خودشون پافشاری کردن و حاضر به تغییر دینشون نبودن، به هند مهاجرت کردن که جزو اولین مهاجرای اینجا هم میشه، ایران میشه، که به یک کشور دیگه مهاجرت کردن و همونجا هم الان زندگی میکنن و نوادگانشون که اونجا هستن به پارسیان هند معروف هستن که هنوز هم دینشون زرتشتی هست. آرامگاه هم مرمت شده، میبینه که داربسته هست، سنگای سریاش جدید هست که مشخصه کاملا. اون بالاش هم یه گنبد شکل 8 ضلعی بوده که متاسفانه تخریبش کردن، چیزی ازش نمونده. که برم بالاتر، از اون بالا میخواستن برن داخلش، فکر کنم نتونستن. کلا نه در داشته، هیچ چیزی نداشته، پلم بوده. این قسمت کلا یه رگه، میبینید این تا بالا همین شکل بوده، اینجا رو تراش دادن که این مقبره رو درست کنن. الان این سنگ جدیده، فکر کنم اینا قدیمیه. خیلی شبیه هم به کعبه زرتشت هست ولی به اون دقت نیست. این قسمت هم قبرستون هست، قبرستون بوده قبلا، یه سری از سنگ قبرها مونده، یکیش الان اینجا هست بهتون نشون بدم. اسمش حالا درست مشخص نیست، محمد ابن حسین گاره، اینجا هم گاره نوشته، این مال همین روستا هم بوده. این هم یه سنگ قبر دیگه که حالا این احتمالاً قدیمی تره، اون موقع حالا رسم نبوده که اسم بنویسن یا چیزی بنویسن روش، اون شغلی که اون شخص داشته رو
مثلا حالا این تقریبا فکر کنم شمشیر بوده، حالا یا سرباز بوده یا چیز دیگه، میکشیدن روی اون سنگ. چند تاش هم باز استفاده کرده بودن توی همین آرامگاه، توی قسمت بالایش زده بودن. یه چیز دیگه هم که یادم رفت بگم، توی همین داستان ها و روایت ها نوشته بوده که جاماسپ روز مرگ خودش رو هم پیش بینی کرده بوده که حالا طبق داستانی که نوشته بودن از همین رودخونه قراقاش که از همین پایین رد میشه میخواسته عبور کنه با اسب و یه عقرب روی دم اسب بوده و میاد بالا و اونو نیش میزنه و همون روزی که پیش بینی کرده بوده همون روز هم فوت میکنه و اینجا هم دفنش میکنه. این منطقه هم به خاطر همین رودخونه قراقاش که رد میشه، تقریبا کنم از اینجا مشخص باشه، آره اینجا رودخونه قراقاش رد میشده، به خاطر همین رودخونه یه دشت حاصل خیزی بوده، باغ‌های زیادی بوده، از همون قدیم تا الان هم هست، درخت نخل، انار، مرکبات توی این قسمت زیاد هست. نام جاماسپ قبل از اسلام در کتاب‌های اوستا و یادگار زریران آورده شده. موضوع کتاب یادگار زریران روایت جنگ بین ایران با پادشاهی گشتاسپ با توران به پادشاهی ارجاسپ و شرح چگونگی ظهور زرتشت بوده. این کتاب به شاهنامه گشتاسپی هم معروفه. یکی از مهمترین پیشگویی‌های جاماسپ پیشگویی پیروزی ایران در جنگ با توران بوده. بعد از اسلام نیز در شاهنامه دقیقه توسی، شاهنامه فردوسی و کتاب حبیب السیر نیز نام جاماسپ آورده شده. در همه این کتاب‌ها از جاماسپ به عنوان یک دانا، حکیم، فیلسوف، ستاره شناس و پیشگوی یاد شده. این تپه رو هم که اینجا هست توی همون روستای گاره هست. از یکی از اهالی پرسیدم که چیه، میگه اینجا تپه قلعه جوم بزرگی است. تقریبا آرامگاه اونجا بود، آرامگاه جاماسپ، و اینم این قلعه جوم بزرگی هم اینجا هست. خود مردم اینجا هم خیلی اطلاعات ندارن، البته شاید قدیمی ترها اطلاعاتشون حالا روایتی داستانی شنیده باشن، ولی از چند نفری که سوال کردم خیلی چیزی نمیدونستن. از خود منم کمتر میدونستن، اطلاعاتشون کمتر بود. کلا در مورد جاماسپ خیلی اطلاعات کمه، چیز زیادی نیست. فقط همون گفتم توی یه سری اشعار فردوسی و توسی دقیقی و ثنایی خاقانی اینا یه قسمت‌هایی از اشعارشون هست که همون به حکیم بودن، دانا بودن، فیلسوف بودن و پیشگو بودنش همه اتفاق نظر دارن. الان هم دیگه داریم برمیگردیم، احتمالاً از اینجا بریم بند بهمن کوار، یه سرم اونجا بزنیم، اونجا رو هم بهتون نشون بدم و امیدوارم که اون قسمت رودخونه قراقاش آب داشته باشه، اینجا که آب نداشت. خب رسیدیم بند باستانی بهمن که مربوط به دوره ساسانیان هم هست. این بندها بیشتر برای کار کشاورزی احداث می شده. مثلا الان این قسمت رو میبینید آب داره میره روی دشت کوار، یه سری دریچه ها براش درست میکردن، راهی رو درست میکردن براش تا برای حالا اون شهری که پایین دست بوده، روستایی که پایین دست بوده استفاده کنن. از جلوی صد یه ویدیو براتون بگیرم. متاسفانه مثل قدیم نیست دیگه، اونقدر آب نداره. دیدید که سمت کراده و خفر و اینا دیگه کلا اصلا آب نبود. آبی که الان اینجا هست دیگه به اونجا اصلا نمیرسه. اینم از بند بهمن. رودخونه هم رودخونه قراقاش هست که حدوداً 700 کیلومتر طول داره و از همون سمت چهل چشمه و همون بالای کومر سرخی اونجاها سرچشمه میگیره و تا خلیج فارس میره. قراقاش هم که یه اسم ترکی است، باز قره به اسم به معنی سیاه و آقاش هم به معنی درخت سیاه. حالا
دلیلش که این اسم رو گذاشتن روش رو نمیدونم چی بوده. این پشت بند هم حالا به خاطر سیل هایی که اومده دیگه پر شده این قسمت ها. آقا من زیاد اهل نوشیدنی گرم نیستم، ولی اگرم خواستم بخورم فقط گل گاو زبون میخورم، چای زیاد نمیخورم، خیلی کم. عجب جای خوبیه، ساکت آروم. با نظر چیه؟ خوبه، بسیار خوب. هم آبش خوبه، هم هواش خوبه. و آخر ویدیو هم این نقاشی از فرصت دوله شیرازی رو براتون میذارم. اواخر دوره قاجار این نقاشی رو کشیده، زمانی که حالا داشته اون کتابش آثار عجم رو مینوشته، به جای باستانی استان فارس میرفته نقاشی میکشیده از آثار باستانی و این نقاشی هم مربوط به اون زمان است، حدوداً سال 1275 خورشیدی. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. یادتون نره مثل همیشه که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو هم سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. حمایت خیلی بزرگی میکنید با این کار از من. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی فعلا.